بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم اگر چنانچه سوالات شرعی داشته باشین میتونید با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا ما در برنامه‌های بعدی به پاسخ به آن بپردازیم. همکنون سوالاتی در برها روی میز چیده شده که اولین سوالی که ما میتونیم برنامه‌مون رو باش آغاز کنیم با نام توفیق الهی اینه که برادری پرسیده اگر پزشکی بخواد بره سر حالا اتاق عمل و میدونه که یعنی وقت ظهر باشه یا اواخرهای ظهر باشه یا در وقت ظهر باشه، به هر حال میدونه که این عمل به طول می انجامه و نماز عصرش قضا میشه، آیا میتونه در وقت ظهر این نماز عصرش رو بخونه، یعنی مقدم بخونه؟ جمع تقدیم ما داریم، جمع تأخیر هم داریم. حالا قصدش شاید این باشه، قصدش این است که میتونه جمع تقدیم کنه یا نه. همانند حالا این برادرمون که سوال فرمودن پزشک، ما دانشجویان داشتیم که معمولا این سوالات داشتن و زمان امتحان بود، مثلا سر امتحان میرفتن، وقتشون طبعا حالا طولانی می بود، وقت عصر رو میگرفت یا اینکه بین مغرب و عشا بود، وقت مغرب تمام میشد. مثلا سوالی که واقعا مطرح میشد و پیش می اومد و پیش میاد معمولا برای هر کس، آیا این میتونن قبل از وقت حالا نماز بعدی این نماز رو با نماز قبلیش جمع بخونن؟ میدونید که اولا مقدمه اگه بخواستم بگیم اینکه جمعی که هست بین ظهر و عصر هست در وقت یکی از این دو نمازها و همچنین جمع ما داریم بین مغرب و عشا در وقت هر کدومشون، یا تقدیم هست یا تأخیر. حالا منشأ این سوال طبعا برمیگرده به این اصل که هر نماز وقت خاص خودش داره، بنا به نص آیه قرآنی که ان الصلاة كانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، این که نماز برای مسلمانان در هر وقت خاص خودش چیه؟ واجب شده، فرض گردیده. پس نماز زمانی فرض میشه که وقتش چیه؟ وقتش بیاد، وقتش برسه، اون زمان میشه این نماز واجب. و نماز بعدی طبعا زمانی که وقتش نرسیده حالا واجب نگردیده، واجب نشده. و همچنین ما در کنار این ما یک حدیثی داریم که حضرت ابن عباس روایت فرمودند که میگه جمع رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بین الظهر والعصر والمغرب والعشاء من غیر خوف ولا مرض ولا مطر. میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم، حضرت ابن عباس میفرماید رسول الله نمازشون جمع کردن در مدینه بین ظهر و عصر و مغرب و عشاء بدون حالا ترسی و بدون بیماری و بدون بارانی، یعنی هیچ عذری که جمع بشه مثل سفر و اینها چی وجود نداشت، باران نبود. حالا این جمع کردن. حتی در همون حدیث ازش پرسیده شده از حضرت ابن عباس که چرا، علت چی بوده؟ فرمودن که میخواست که امتش رو در احراج و سختی اینا قرار نده، دوست نداشت که امتش در سختی واقع بشن، در مشقت واقع بشن. یعنی یک نوع عذر باشه برای همچون مسائلی که پیش میاد که حالا اگر نیازی باشه این هست. و این اصل این حدیث صحیح هست در کل حال، در صحیحین است. و در روایت دیگری هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز 7 تا خوندن و 8 تا هم خوندن، یعنی مغرب و عشا خوندن 7 رکعت، نماز ظهر و عصر خوندن 8 رکعت بدون هیچ باز علتی. به هر حال این بنا به این اصولی که وجود داره، اونجا میگیم که نماز کتاب موقوتا هست و در اینجا هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز خوندن جمعاً
اما اون چیزی که میرسونه، اون پیامی که داره، این که رسول الله صلی الله علیه و این برای یک بار یا دو بار این عمل رو انجام دادن، یعنی دلالت بر این داره که میخواد رخصه رو برسونه، اجازه رو بده که اون کتاب موقوتا که یک اصل هست استثنایی هم داره احیانا که علت. حالا علما بر اساس این دو اصل اختلاف نظرهایی دارن. بعضی از علما بر اینن که بنا به این اصل که وجود داره کتاب موقوتا، این الصلاة کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا، و این که رسول الله صلی الله علیه و سلم نمازش رو از جبرئیل گرفت در اوقات معین، و این که رسول الله صلی الله علیه و سلم معمولا نمازش رو در وقت خودش میخوندن، و همچنین احادیث های دیگری که وجود داره دلالت بر این که هر نمازی در وقت خودش خونده بشه. میگه که نماز بدون حالا هیچ علتی در جمع نبایستی جمع کرد و جایز نیست. اینکه حالا بیماری وجود نداشته باشه، باران نباشه، سفر نباشه، اینها، پس بنابراین جمهور اهل علم بر اینن که نبایستی نماز رو بدون علت چیکار کرد؟ جمع کرد بین ظهر و عصر. اینا در مقابل بعضی از علما بر این هستن که نه خیر، بنا به این اصل حدیثی که وارد شده در صحیحین جایزه که انسان بدون اینکه خوفی داشته باشه، بدون اینکه یعنی ترس از دشمن یعنی باشه، بدون اینکه باران باشه، بیماری باشه، هر علتی باشه، میتونه نمازش رو جمع بخونه به این اصلی که وجود داره حدیث که وارد شده. در مذهب امام احمد یا در یک روایتی در مذهب امام احمد هست که علما و معاصرین اون رو زیاد بیش استناد کردن و این رو ترجیح دادن، اینی که این جمع وجود داره، اما اگر ضرورت پیدا کنه، اگر نیاز باشه، همانند این سوالی که الان مطرح شده، وقتی که فرد بدون به هر حال نمازش قضا میشه، وقتی که بدون یک مشغولیتی براش پیش میاد که اون رو مشغول میکنه از نماز عصر مثلا خوندن در وقت خودش، باعث فوت نماز میشه، باعث قضای نماز میشه، در این صورت ایشون حق دارن که چیکار کنه؟ ایشون حق دارن که نمازش رو جمع بخونه. پس این بر اساس این مذهب میگه هر کسی زمانی که براش پیش بیاد، میدونه یک مشکلی وجود داره و یک علتی هست که نمیتونه نماز دومش رو بخونه، اینجاست که ایشون حق دارن نماز دومش رو با این نماز اول چیکار کنه؟ جمع بخونه. و این هر وقتی علت یا مشکلی وجود داشته باشه میتونه. حالا این مشکل و این علت و این حالت که اجازه میده انسان جمع بخونه چه حالتی هست، چه زمانی هست؟ میگن هر زمانی که انسان اجازه داشته باشه نماز جمعه نره، هر زمانی که یک علتی باشه که بتونه نماز جماعت شرکت نکنه، بیمار باشه، حالا مثل این پزشک باشه که به هر حال سر اتاق عمل هست، دانشجویی هست که سر امتحان میخواد بره، نمیتونه درسش رو رها کنه و بذاره بره برای نماز خوندنش، و به هر حال هر کسی یک ظروف براش پیش میاد که بر اساس اون ظروف و نمیتونه اون کار رو رها کنه، اینجاست که چیکار میکنه؟ نماز رو جمع میکنه. فکر کنید کسی هر در خدمت سربازی داره به هر حال انجام وظیفه میکنه، سر پست هست، میدونه که نمیتونه پستش رو رها کنه، خب در قبل از نماز عصر میخواد بره پستش رو انجام بده، طبیعی است که این یک علتی به حساب میاد، یک عذر به حساب میاد و میتونه در اینجا همون نماز عصرش رو با ظهر جمع بخونه بر اساس این روایت و بر اساس این قول و مذهب امام احمد رحمه الله که علما از معاصرین هم این رو چیکار کردن؟ ترجیح دادن. پس برمیگردیم به سوال که بر اساس این سوالی که برادرمون مطرح فرمودن یا خواهرمون بیان کرده بودند، ایشون حق دارن، میتونن یا بگیم اجازه دارن که نمازش رو چیکار کنه؟ در اینجا جمع بخونه تا اینکه نمازش چیه؟ قضا نشه، فوت نشه. و فکر کنید حال اگر که به هر حال این کار رو نکنه میبایستی چیکار بشه؟ طبعا گناه داره، میدونید که نمازش رو چیکار میشه؟ نمازش فوت میشه و قضا میشه. اما اینجا یک اصل هست، اون اولا که اجازه هست و اصولی وجود داره، اساسی وجود داره که اجازه میده که این کار رو بکنه. پس بنابراین ایشون میتونن نماز جمع بخونن. یک سوالی که حالا فقها زیاد مطرح میکنن، در کتب فقه هم زیاد این رو به هر حال بهش پروبال میدن، این که زمانی که کسی قصد نماز جمع داشته باشه، حالا عموما وقت سفر باشه، وقت
بارش باران باشه، بیماری باشه، یا این کسی که به هر حال عذری داره، مثلا به هر حال پزشک هست، یا اینکه دانشجو و سرباز و غیره که میخوان نماز جمع بخونن، این میگه که اولا نیتش چگونه هست و در کجای حالا این نماز این نیت قرار میگیره و چگونه میبایستی نیت کرد. میدونید که نیت شرط عبادته. عموما در هر عبادتی نیت لازم داره و هیچ عبادتی بدون نیت درست نیست. منظورمون از نیت همون تصمیم هست، همون عزم و اراده قلبی هست، نه به زبان آوردن، نه نطق کردن و نه اظهار اون الفاظ کردن. پس بنابراین نیت یعنی اون کسی میخواد عملی رو انجام بده اما به قصد عبادت، به قصد این که براش واجب هست، فرض هست، مستحب هست، بنابر حکمی که داره این نیت رو داره که اون به اون حکم عمل کنه. پس میگیم این داره چه کار میکنه؟ عبادت میکنه، عبادت انجام میده. پس نیت شرط صحت عبادت هست و در جمع همچنین شرط صحت اون هست و نیت بنا به رأی همه علما که در جمع به هر حال رأی دارن، نیت از لوازمات هست و میبایستی باشه. حالا چه زمانی نیت هست؟ آیا مکان خاصی داره؟ میگیم که انسان وقتی میخواد وارد عبادت بشه همون قبل از شروع عبادت نیت داره، درسته؟ یعنی میخواد نماز بخونید حتما اینطور نیست که شما سوره فاتحه خونده باشین یا یه رکعت کرده باشین بعد میخواد نیت بیارید، نه خیر، حتما قبل از شروع در عبادت انسان نیت میاره، درسته؟ اینجاست که پس آیا نماز جمع که شما الان میخواید نماز اول قبل از هر چیز، قبل از تکبیرات الاحرام شما دارید نیت میارید، اما نماز دوم که هنوز نرسیده که شما میخواید نیتشو داشته باشین، درسته؟ حالا زمانش کی هست؟ کی میتونید نیت جمع داشته باشین؟ اکثر علما برن که همون اول که نیت نماز اول میخواید به جا بیارید، همونجا هم تصمیم میگیرید که جمع داشته باشید برای با نماز عصر مثلا. این یک قول هست، اما بعضی از علما طبعا و قول راجح در مذهب شافعی هم همین هست که تا زمانی که این نماز اول به آخر نرسیده، سلام ندادید، انتها پیدا نکرده، شما میتونید این نیت رو بیارید و نماز دوم میتونید باش جمع کنید، درست هست. اینطور نیست که شما تلفظ میکنید، یعنی وقتی که شما به عنوان مثال در تشهد بودید تصمیم گرفتید که بنا به این مشکلی که دارین مثلا که میخواد سر کلاس برین، حالا چه کار میخواد جمع ببندید، میتونید. شما فکر کنید دانشجویی هستین و در نماز بوده، رکعت آخر بودید که بله اعلام شد که 5 دقیقه دیگه مردم سر کلاس بیرن و شما میدونید که دیگه وقت ادامه پیدا میکنه تا 2 ساعت که از نماز مثلا عصر بگذره. به عنوان مثال میگم اینجاست که شما چیکار میکنید؟ تصمیم میگیرید همون لحظه که نماز عصرتون همون لحظه بخونید. پس بنا به این رأی وقت نیت برای جمع کردن هست زمان از شروع نماز اول تا قبل از سلامش. پس در هر زمانی انسان نیت داشته باشه چیزش درست هست و صحیح هست. طبعا این زمانی است که شما میخواید جمع تقدیم ببندید در وقت نماز اول دیگه، درسته؟ بله. اما اگر در وقت نماز دومه، مثلا شما ظهر مشغول بودین، سر کلاس یا اینکه سر اتاق عمل بودین به عنوان پزشک، ظهر مشغول بودین دیگه، قبل از ظهر وارد اتاق عمل شدین و الان میدونید که به عنوان مثال نیم ساعت بعد از وقت عصر انتها پیدا میکنید، تمام میشین، کارتون تمام میشه، درسته؟ اینجاست که در زمان کار اونجا شما تصمیم میگیرید که نماز ظهرتون رو با عصر بخونید. اینجا میشه جمع چی؟ جمع تأخیر، درسته؟ بله، اینجا جمع تأخیر هست. این نیتش حالا همچنان که گفته شد در همون وقت اول هست، اما اگر کسی نیت نکردم فقط این میشه که نمازش چی شده؟ قضا میشه. بله، ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مبحث رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم به مطلبی که به هر حال دنبال میکردیم و همون مبحث جمع تقدیم یا تأخیر هست. اینجا بود که اگر کسی میخواد جمع تأخیر کنه، گفتیم که حالا دانشجویی سر کلاس درس هستند یا اینکه سر امتحان هستند،
پزشکی سر اتاق عمل هست، در وقت ظهر تمام وقتش رو گرفته و میدونه که زمان انتهاش بعد از اذان عصر هست یا بعد از دخول وقت عصر هست. همون ایام در همون لحظات کار ایشون تصمیم میگیرن که نماز ظهرش رو در وقت عصر جمع بخونه با نماز عصر. کارش درسته و صحیح هست و میتونه. و زمانی که میخواد نماز بخونه، اول نماز طبعا ترتیب اینجا لازم میشه که اول میبایستی نماز عصر ظهرش رو بخونه، بعد نماز عصر رو به جا میاره و نیتش هم همون نیت طبیعی است که انسان تصمیم داره نمازش رو با هم بخونه، تمام، و نیت جمع داره معمولا. حالا اگر وارد مسجد شد که مردم داشتن نماز عصر میخوندن، شما میخواید نماز ظهرتون رو بخونید، خب میتونید شما نیت ظهر داشته باشین با اونایی که نماز عصر میخونن. شما پس نماز ظهر میخونید، اون چیزی که اول هست براتون، و بعد از انتها از نماز ظهرتون که با امام بوده طبعا نماز عصرتون میخونید، نماز بعدی میخونید. و حالا اگر دیدید که جماعت دومی برگزار شد که میخوان نماز بخونن، شما میتونید نماز عصرتون با جماعت دوم بخونید اصلا و هیچ معنی نداره. شاید بگید که سوال مطرح بشه که این فاصله، اگر فاصله بیفته بین دو نمازی که میخوام جمع بخونیم، حالا چی میشه؟ حکمش چی هست؟ معمولا حالا اونهایی که مالا نما هستن، اونهایی که به هر حال یک کتیبی رو در مذهب یا در فقه چیزی خوندن، معمولا شدت عمل دارن در این مسائل که حالا اگر سلامی کردن جواب سلام هم داد، میگفت نه حالا دیگه جمع شما درست نیست، زیرا که فاصله انداخته شده، میبایستی بعد از سلام مباشرتا اقامه کنید. چنین چیزی نیست. البته برمیگرده به عرف و به عادات مردم. اون چی از نظر شما به هر حال این فاصلهش زیاد بوده، میگیم خارجی جمع درست نیست، جمع باطل شده. اما اگر عادتاً حالا کسی می اومد وارد مسجد شد، سلام کرد، دستشو گرفتید به عنوان مثال، یا کسی حالا وضوش باطل شده بود، رفت وضو گرفت و برگشت، این مانع ایجاد نمیکنه و این فاصله نمیتونه باشه. پس عموما اون چیزی که جمع را باطل میکنه، اگر فاصله بین دو نماز زیاد باشه، خب درست نیست. مثلا شما اینجا نماز ظهر خوندین، الان میخواید تصمیم دارید که عصر هم بخونید، بگید خب عصر میرم منزل میخونم به عنوان مثال. نه، این دیگه درست نیست. اما به عنوان کسی میخواد بره وضوئی بگیره، حالا اقامه بشه، خب کسی وارد مسجد شد داره حالا داره رکعت خونده، میخواد منتظرش میشه که یه رکعت دیگه بخونه، به هر حال نمازش تموم بشه، نماز مغرب اگه باشه مثلا، خب این مانع ایجاد نمیکنه، این فاصل به حساب نمیاد و این فاصله نیست و صحیح هست که شما چیکار کنید؟ صبر کنید و بعد نمازتون رو بخورید. پس این امر درست است. برمیگردیم به ظاهرا سوالمون طولانی شد، برمیگردیم سوال جدید. این سوال کوتاهی است که معمولا این سوال مطرح میکنن که آیا نماز گذشته و نمازی که قضا داریم حکمش چیست؟ آیا اگر طولانی شده باشه زمانش به هر حال میبایستی انجام داد یا نه؟ ببینید جمهور علما بر اینند که نمازهایی که از انسان فوت شده، نماز گذشته برش واجب هست، براش واجبه که چیکار کنه؟ بجا بیاره، قضا کنه. مگر حالا کسی که مسلمون نبوده به عنوان مثال، حالا مسلمون شده، خب سالها از گذشته و نماز نخونده، روزه نگرفته، ما اون رو مجبور نمی کنیم و حکم نمیدیم که بگیم حالا حتما میبایسته اون نمازهای چندین سالش رو حتما بخونه یا اینکه اون روزه ها رو بگیره و بجا بیاره. نه، بلکه اسلام طبعا یجب ما قبله، یعنی اسلام اون چیزی که قبل از اون بوده چیکار میکنه؟ محو میکنه، پاک میکنه، اون گناه رو میبخشه. پس الان شروع کار هست، الان شروع تکالیف هست، نه اینکه برمیگرده به سالهای گذشته. اما این مسلمانی که متساهل بوده، مسلمان هم بوده، متساهل بوده، طبعا میگیم قضا براش واجب هست، زیرا که از عواقب کار خودش میترسه، میدونه که ایشون مسئول هستن، میدونه که ایشون نافرمانی امر الله متعال کردن، تبارک و تعالی کردن، پس بدون شک ایشون مؤاخذه خواهند شد. از اینکه این مؤاخذه صورت نگیره، این عفو گذشت بخوره، ما میگیم که حتما قضای عبادت تو بجا بیار، درسته؟ اما اون شخصی که مسلمان نبوده، طبعا اون زمان که ترس میرفته ازش، الان دی اسلام آورده و وارد اسلام شده، مسلمان شده و این اون گذشته هاش رو میبخشه.
اما شمایی که مسلمان بودید، کسی که مسلمان بوده و این گناه ازی سر زده، برای اینکه کفاره اون گناه باشه میگیم که چیکار کنه؟ قضا کنه. علما طبعا فرق گذاشتن، کسی که حالا خواب افتاده باشه، کسی که متساهل باشه، به آن مثال حالا الان 1 ساعت دیگه و نیم ساعت دیگه گفته و باعث شده وقتش گذشته باشه که طبعا میبایستی چیکار کنه؟ قضا کنه و لازم هست و واجب هست. اگر معذور هست که به اتفاق علما میبایستی چیکار کنه؟ قضا کنه و قضاشو به جا بیاره. اما اگر کسی متعمدن، کسی عمدن نماز نخونه، مسلمان هم باشه اما نچی عمدن نمازشو نخونه، نمازشو قضا کنه، این جمهور علما بر اینن که تا زمانی که یک فردی که فراموشکار هست میبایستی به جا بیاره، اون کسی که عمدن این کار رو انجام نداده که میبایستی یکم فشار بیشتر روش باشه، حتما میبایستی قضا کنه. این رأی جمهور علما است البته. اما رأی اهل ظاهر، ابن حزم و کذالک امام اختیار ابن تیمیه رحمه الله و رحمهم الله جمیع علماینا، اینه که میفرمایند این دیگه یعنی عذری نیست که قضا بیاره. نماز قضا برای نمازهایی است که عذر براش وجود داشته باشه، ایشون هیچ عذری ندارن، عمدن ترک کردن. این امرش برمیگرده به خداوند عزوجل. اگر خدا بخواهد اون رو عذاب خواهد داد، اگر خدا بخواهد اون رو عفو خواهد کرد. اما میبایستی کوشش کنه، سعی کنه خودش نمازهای سنت و تطوع اینا زیاد داشته باشه تا اینکه جبران اون چیزها باشه براش. یعنی قضا معمولاً برای اون چیزی که یک سببی داشته باشه، که عذر داشته باشه، خواب افتاده باشه، بیمار بوده نتونسته مثلا نمازش بخونه وقتش قضا شده، به هر حال علتی داشته باشه که بگیم قضاش لازم هست و واجب است. اما کسی که هیچ نخونده عمدن، خب ما دلیلی براش پیدا نمی کنیم که بگیم حالا این قضا براش واجب هست. درسته؟ این رأی شیخ الاسلام ابن تیمیه هست رحمه الله. به هر حال اما جمهور علما بر خلاف این هستن که حتما قضا چیه؟ لازم هست براشون. حالا اگر کسی چندین سال تساهل کرد، یا نمیگیم چندین سال، چندین ماه یا نمازهای زیادی به هر حال قضا شده، میگیم که این هم در مذهب جمهور بر این است که حتما میبایستی چیکار کنه؟ نمازش رو به جا بیاره، قضا رو به جا بیاره تا زمانی که به هر حال بر ظنش غلبه کنه که نمازهاش چی انجام داده، به جا آورده. بدون شک حالا نمیدونه که حالا چند تا ظهر بوده، چند تا عصر بوده، چقدر نماز بخونه، سعی میکنه نمازها رو بخونه و قضا کنه تا اونجایی که به هر حال ظن غالبش برای این باشه که چی نمازهاش رو خونده یا اون قضاهاش رو به جا آورده. ترتیب برای اینجا دیگه نمیتونه باشه، ترتیب به جا ساقط میشه براش، زیاد که مشکله. اما علما بر اینن که همراه با توبه طبعا قضا هم براش چی واجب هست. یک سوالی که حالا ضمن سوال آمده بود که آیا اگر کسی قضا داشته باشه ترتیب واجب هست براش؟ اگر بخوایم حکمشو بگیم که ترتیب نمازها قضا واجب هست یا نه، علما بر دو قول هستن اینجا. قولی بر این است مثل شوافی که وقتی که زمان یک فعل بگذره، یک تکلیف بگذره، دیگه ترتیبی نداره. ترتیب در زمانی است که انسان میبایستی یعنی ادا کنه، در وقت خودش به جا بیاره. حالا وقت ظهر هست، شما نمیتونید که عصر بخونید برام مثال، درسته؟ بلکه میبایستی خود ظهر به جا آورد بعد عصر خونده بشه. اما وقتی که وقت فوت بشه، تمام بشه، شما اون چیزی که میبایستی به جا بیارین همون نماز هست، اما مراعات وقت دیگه براتون واجب نیست. این در مذهب شافعی هست و در مذاهب دیگه اینه که نه، همچنان که نمازها مرتب هست در یک روز، اوقات اونها در وقت قضا هم همچنین چیه میبایستی مراعات بشه و هر نمازی رو در وقت خودش میبایستی. یعنی اگر شما ظهر و عصر و مغرب قضا داشته باشین به عنوان مثال، شما نمیتونید که الان وارد مسجد شدید با جماعت بخواید مغرب بخونید، نه خیر، شما میبایستی اول ظهرتون رو بخونید با امام اگر میخواید با امام بخونید و بعد همچنین عصر و بعدش هم میبایستی چیکار کنید؟ نماز مغرب که مونده براتون. بله. یک سوالی است که برادر مطرح فرمودن، این که میفرمایند من وضو گرفتم، وقتی وارد مسجد شدم که نماز بخونم متوجه شدم که دستام رو نشستم. خب پیش میاد، به هر حال فراموشی دست میده به انسان.
و به هر حال زمان که صورتش میشوره بعضی موقع دستش میکشه به سرش و حالا میخواد گوشاشو به هر حال آب بزنه، فکر میکنه که الان داره مسح سر انجام میده به عنوان مثال و مستقیما میره پاهاشو میشوره و غافل از این که دستاش چیه نشسته و این زیاد پیش میاد برای همه. ایشون میفرمایند که من برگشتم و که وضو رو به هر حال کامل کنم و من نفهمیدم که آیا فقط دستام بشورم و بعد برم برای نماز. این که از اول نماز وضو گرفتم، من دیگه چون نمیدونستم وضو رو از اول وضو گرفتم تا آخرش. بله، آیا این کار من درست بوده یا نه؟ حالا اینکه شما وضو کامل گرفتید کارتون درسته، اما اگر بخواید بدونید طبعا شرحش به این صورت هست که اگر در حال طولانی نشده، یعنی شما فاصله نه انداختین بین این وضو و حالا بعد اینکه شما بعد شما یادتون اومده که دستتون نشستین، یعنی زمانی که شما یادتون اومد دستتون نشستین میخواید حالا وضو بگیرید، نرفتین به هر حال سراغ کار دیگه، برنامه دیگه، حالا نشستن و صحبت کردن و از این مسائل ها، نه، مستقیما برگشتین برای وضو گرفتن. اگر به این صورت باشه، یعنی شما الان وضو گرفتین اومدین نماز بخونین، متوجه شدین دستا نشستین، برمیگردین به همون به طرف به هر حال شیر آب که چیکار کنید؟ وضو بگیرید. اینجا شما میتونید کامل کنید، وضوتون رو کامل کنید، نه از اول بگیرید. یعنی بعد از صورت که شستید الان دیگه دستاتون رو میشورید، اما ترتیب از اونجایی که لازم هست و واجب هست، یعنی شما صورتتون قبلا شستین، الان دو دستتون رو میشورین، بعد مسح سرتون انجام میدین، بعدم چیه؟ پاهاتون رو میشورین. این ترتیب هست که میبایستی شما مراعات کنید در وضو. اگر فاصله زیاد انداخته شده، حالا از زمان که شما یادتون اومده بعد رفتین دنبال یک کاری و اینها، بعد برگشتین به هر حال میخواید از وضو بگیرین، حالا دیگه بله میبایستی چیکار کنید؟ میبایستی وضو را از اول شروع کنید، زیرا که یک امر که میبایستی تتابع داشته باشه، یعنی پشت سر هم باشه. بله، اگر عرفاً زیاد فاصله ننداخته باشید معنی نداره و الا حالا فاصلهش نیم. اون وضو شما به هر حال که شما تجدید وضو کردین که نه بگیم که وضو رو از اول شروع کردین، خب کارتون درسته، اما صحیحش این بود که شما میبایستی دستاتون رو میشستین و ترتیب رعایت میکردین و وارد نماز میشدین و نمازتون درست انجام میدادین. بله، این برادری است که میگه اگه کسی در نماز سنت بوده باشه و اقامه نماز شروع بشه، خب ایشون میفرمایند که من نمازم رو ادامه دادم که شروع کنم، که نماز ادامه دادم تا اینکه بعد به وارد نماز جماعت بشم. آیا این بعد افرادی میگه من رو سرزنش کردن که میبایستی نمازتو سنتیتو رو قطع کنید، حالا عمل من درست بوده یا نه؟ در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه، یعنی هنگامی که نماز اقامه بشه نماز دیگه وجود نداره مگر همون نماز فرض و واجب که براش اقامه شده. بر اساس این علما بر اینند که بعد از اقامه که شد یک کسی حق نماز سنت خوندن نداره. حالا اون کسی که وارد نماز شده هم نمازشو باید قطع کنه. در حدیثی است که در نماز فجر اقامه شد، یک فرد، یکی از حال اصحاب داشتن نماز سنتشو میخوندن و رسول الله نگاه کرد بهش، دید که داره ادامه میده، فرمودن که آیا مگر نماز صبح 3 رکعت هست؟ بله، ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه این مطلب رو ادامه خواهیم داد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن اینکه اگر کسی اقامه بشه و در نماز سنت باشه باید چه کار کنه و خدمتتون عرض شد که به هر حال اینجا بنا به حدیثی است که اگر نماز به هر حال اقامه بشه دیگه نماز دیگه وجود نداره مگر نماز فرض. ایشون فرمودند که من در نماز سنت بودم که اقامه شد و نمازم رو رها نکردن، افرادی بعد منو سرزنش کردن که چرا نمازتو ترک نکردین. خلاصه و همچنین بیان شد خدمتتون که در نماز صبح بودن که یکی از صحابه داشتن نماز میخوندن، رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند مگر نماز صبح 3 رکعت شده؟
که به هر حال شما دارید نمازتون میخونید، معنیش اینه که میبایستی از نماز خارج بشه و وارد جماعت بشه، نماز جماعت. عموما علما بر اینن که اگر اقامه بشه، طبعا اگر فرد تازه شروع کرده باشه یا رکعت اولش باشه یا اینکه طولانی خواهد شد، طولانی بشه به عنوان مثال، اینجا سزاواره که نمازش رو از نماز سنت خارج بشه، یعنی سلام بده هر جا که هست، همونطور که ایستاده، تمام شد نمازش رو تمام کنه و وارد نماز جماعت بشه با جماعت، زیرا که تکبیرة الاحرام خودش اجرش زیاد هست و ثوابش زیاد هست. بعضی از علما طبعا میگن که نه، ولا تبطلوا اعمالکم هست، اینجاست که عملتون رو نباید باطل کنید، که نمازتون رو ادامه میدید و اما خفیف میخونید، سریع میخونید تا اینکه ملحق بشین به جماعت. اما شیخ عثیمین رحمه الله و بعضی از علما از اسلافنا رحمهم الله اینا که میفرمایند فرق میکنه. اگر در رکعت دومیتون باشه و نزدیکای آخر باشه، رکوع و ما بعد از رکوع اینها، شما یکم سریعتر بخونید، خفیف بخونید تا اینکه ملحق بشین به جماعت. اگر همون اوائل هست، شما حتما چی کار کنید؟ سلام بدید و از نماز خارج بشید. ایشون فرمودن که این حقیقتا جمع بین تمام ادله هست و اینکه شما به همه ادله‌ای که وجود داره چیکار کردین؟ عمل کردین. چه حالا میگم اگر اول وقت هست شما از نماز خارج بشین، اگر طولانی بوده که چیکار میکنید؟ اگر آخر وقت هست، آخر نمازتون هست، میتونید که نمازتون بخونید و به اون هم ملحق بشین. یک سوالی است که برادر میفرمایند در شهر ما عادت بر این هست که اگر کسی فوت کنه، میگه در شب او رو دفن میکنن. اما شنیده ایم که میگویند بایستی در روز باشه. آیا این درست هست یا نه؟ اگر چنین باشه، کسانی که در شب دفن شده اند براشون چیکار کنیم؟ و اونهایی که این کار کردن آیا گناهی دارند یا نه؟ نهی نیومده به اون صورت که نهی تحریمی باشه که بگیم حالا کسی میتش رو دفن نکنه، بلکه ادله ها وجود داره بر استعجال این امر که مسلمانان وظیفه دارن شرعاً که این امر یعنی میت رو چیکار کنن؟ دفن کنن. و میدونید که هر تکلیفی انسان میبایستی همون اول امر بهش بپردازه و اون رو ادا کنه. و من جمله خب غسل میت و تکفینش و تدفینش و اینها چیه؟ واجب برای بازماندگان و برای مسلمانانی که هستن در کنارش که میبایستی این کار رو چیکار کنن؟ انجام بدن و سریع هم انجام بدن همون اول وقت. پس اصل این است که همون اول وقت، هر وقتی که باشه اون رو دفن کنن. پس نهی وجود نداره در اصل بگیم که نهی شده باشه. بله، رسول الله صلی الله علیه و آله سوال کردن، کسی در مسجد بوده، در مسجد رفت آمد داشته یا نشسته بوده یا خانمی بوده، پیرزنی بوده که بر آنجا کار میکرده، در مسجد کمک میکرده، رسول الله ندیدن، ازشون پرسیدن، اینا فرمودن که بله فوت کردن و ما دیشب دفنش رو کردیم. رسول الله فرمودن مگر آیا خوب نبود که منو خبر میکردین؟ یعنی چی شد؟ مگه چی میشد اگه من رو خبر میکردین؟ قصد این بود که رسول الله صلی الله علیه و آله براش نماز میخوند مثلا. خب این دلالت بر این نداره که نهی باشه در شب دفن کردن. اما اونا یه مسائلی هست که بگیم شاید روز بهتر باشه. اگر بخوایم ارجحیت رو داشته باشیم که کدام بهتره، میگیم روز شاید بهتر باشه از این نظر که انسان میتونه بهتر به کارها برسه، مثلا غسلش حالا کامل بشه، دفنش مثلا کامل بشه، کفنش همچنین انسان میبینه. از طرف دیگه اون چیزی که مقصود هست برای نماز جنازه اینها، تعداد افرادها هستن، هرچند بیشتر باشن چیه؟ اجر و ثوابش بیشتره و شهود بیشتر وجود داره برای خود میت و نفعش بیشتر هست نزد خداوند عزوجل برای این میت. اینجاست که در روز وقتی که ما بفهمیم در روز تعداد نمازگزاران بیشتر خواهند بود، اولاتر اینه که چی کار باشه؟ در روز باشه. و الا میت در اصل میخواد که هرچی سریعتر چی کار کنه؟
برسه به منزلگاه آخرش. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که این هر چه سریعتر اون رو به منزلگاهش برسونید، که اگر مؤمنی که به نتیجه اعمال نیک خودش خواهد رسید و میخواد که سریعتر برسه، و اگر غیر از این باشه که شما به هر حال یک باری رو از دوش خودتون چیه برداشتین. اینجاست که این رو میطلبه که در شب چیکار بشه دفن کرد. اما چنانچه خدمتتون عرض شد، اگر قرار باشه که افرادی بیشتری باشند، مشارکت داشته باشند و اینکه یا کارهایی که برای میت میبایستی انجام داد شاید در شب نشه اون رو انجام داد، پس چیکار میشه کرد؟ میگیم که بهتره که چیکار بشه؟ بهتره که به تأخیر انداخت اون رو و در روز و در صبح به هر حال اون رو دفن میشه. بله، یک سوالی است که برادری فرمودن که من مال به کسی قرض دادم، مبلغی به کسی قرض دادم که طبعا ایشون مدیون بودن و مدیون هستن، مازال مدیون هستن. میدونم که ایشون از توان پرداخت اون به هر حال بر نمیان فعلا چون نداره. آیا من میتونم از زکات مالی که دارم این مبلغ رو کم کنم و بهش خبر بدم؟ میدونی که حتی بهش خبر بدم که من به هر حال اگر که به عنوان مثال 10 میلیون میشون بدهکار باشم، بگیم که حالا من 2 میلیون رو ازت کم کردم چون زکات بوده من گرفتم. آیا این کار درست هست یا نه و این زکات من ادا خواهد شد و یا خیر؟ جمهور علما بر اینند که این عمل درست نیست، زیرا که اصل اینه که در زکات تؤخذ من اغنیائهم و تؤتی لفقرائهم او کما قال صلی الله علیه وسلم. این که زکات مال از به هر حال از ثروتمندانشون گرفته میشه و به فقیر فقرا پرداخت میشه و بین اونها توزیع میشه. اصل زکات گرفتن است و پرداخت کردن، دریافت کردن است و انفاق کردن. این اصل زکاته. این که یک مشکلی رو حل کرد، مشکل جامعه حل کرد، مشکل فقرا حل بشه، مساکین. اما اینکه شما اون دینی که ایشون الان در ذمت دارن شما بخواید اون رو یعنی با این مالتون بخرید، در اصل این جایز نیست. گفتن که این صحیح نیست. شما میتونید یک کار کنید، میتونید که زکات مالتون رو بهش بدین، به ایشون پرداخت کنید، ایشون بردارن. خب که ایشون نه این که بشه شرط بشه، البته ایشون تصمیم میگیرن که به هر حال جزئی از این حال اگر که خودش هم نیاز داشته باشه یه مبلغ از این رو نصفش هم که به شما برگردن به عنوان به عنوان بدهی که نسبت به شما دارن. خب این درسته، شما اون رو بهش پرداخت کردین جزئی به هر حال از زکات مالتون. زکات تو درست هست، بجاست، و همیشون هم از همین مال شما که بوده به شما برگردوندن، حالا همش یا نصفش یا هر چیزی دیگه، 2/3 چیکار شده؟ خب این از زکاتش کم میشه و درست هست و صحیح است. اما اینکه خودتون بخواید یک بدهی اون رو با این مالتون در اصل مثل بخرید باز خرید کنید با پول زکات، بعدم میگید که من زکات رو پرداخت کردم، نه، شما زکاتی پرداخت نکردید در اصل، چون اون زمانی که این مبلغ رو پرداخت کردید به ایشون به قصد زکات نبوده. درسته؟ یک اصل بوده که شما بهش قرض دادین که ایشون میبایستی مسئول هستند که این مبلغ رو شما برگردونن. پس اینطور نیست که حالا شما زکات پرداخت کردید. اصل اینه که طبعا مسلمانان و این کان ذو عسرة فناظرة الی میسرة. اخلاق اسلامی اینه که اگر اون مشکلی داشته باشه در ادا، فقیر باشه، بیچیز باشه، به هر حال دین او رو فرا گرفته، شما فناظرة الی میسرة، شما اون رو مهلتش بدین. درسته؟ حالا اگر بشه که ان تعفو قرار بگیره، یعنی اون رو ببخشین که دیگه نور علی نور میشه. درسته؟ فهو اقرب للتقوا میشه، همین تقواست دیگه. اما حالا نمیگیم که اون رو ببخشید، اما زکات رو بهش بدین، تسلیمش کنید تا ایشون از اون مال رو بتون چی که برگردونه. این میشه صحیح و این میشه درست. زاره ما یه وقتمون کم هست، من زیاد طولانی. یک سوال کوچیکی هست که اگر کسی عادات ماهیانه تمام کرده باشه، میخواد غسل به جا بیاره، اگر روی ناخناش حالا لاک‌هایی قرار داده باشه که اینا برطرف نکرده باشه، آیا
غسلش درست هست یا نه، میگیم که نه خیر، غسلش درست نیست اگر مانع میشه از رسیدن به آب، از رسیدن آب به بدن. هر چیزی که نه تنها لاک باشه، هر چیزی که در اصل مانع بشه از رسیدن آب به بدن، حالا به پوست یا مو، هر چیزی میخواد باشه، این دیگه غسل شما میشه ناقص، غسل طرف میشه ناقص و غسل به جا نیومده و باید برگرده غسلش رو چیکار کنه، به جا بیاره. همچنین در اعضای وضو، اگر کسی میخواد وضو بگیره، نه تنها غسل واجب که باشه، میخواد وضو بگیره و این لاک رو قرار داده در حالا پشت ناخناش و میخواد غسل به جا بیاره یا اینکه میخواد وضو به جا بیاره، این وضو درست نیست. کسی وضو داشته، این به کار برده، الان میخواد نماز بخونه، مانع ایجاد نمیکنه، اینجا صحیح است، که ایشون در نماز اصل که ایشون وضو داشته باشن، ایشون وضو دارن، اصلا وضوشون باطل نشده، درسته؟ نماز ایشون در اینجا چیه؟ درسته و صحیح هست. اما اینکه میخواد وضو بگیره، حالا اگه بخواد تجدید وضو کنه معنی نداره، زیرا که ایشون وضو دارن، وضوش باطل نشده. میخواد تجدید وضو کنه، حالا آب از اون قسمت میگذرونه، حالا وضوش کامل نشده باشه، وضوی اولی داره، معنی ایجاد نمیکنه. اما میخواد وضوی واجب به جا بیاره، دیگه حتما با اون موانع با میباسی چیکار بشه؟ باید برطرف کرد. حالا کسی تو رنگزنی کار میکنه، رنگ رو بدنش هست، به عنوان مثال میباسی رو برطرف کنه حد المقدور، تا اونجا که ممکن هست. اگر غیر ممکن باشه که لا یکلف الله نفسا الا وسعها. اما اون چیزایی که خانم‌ها به کار میبرن دیگه میدونید که اجباری درش نیست، مشقتی درش نیست، اونا به هر حال خودشون این رو به کار بردن و میبایستی این رو چیکار کنن؟ حل و فصل کنن. بله، میفرمایند که یک سوال دیگری هست، آخرین سوالمون، بازم انشاءالله من سعی میکنم که بیان کنم. میگه مدتی من سر کار نماز میخوندم، اما بعد از اینکه ما دنبال قبله میگشتیم، جهت قبله رو تعیین کنیم، به یک جهتی به هر حال تصمیم گرفتیم نماز خوندیم، مدتی گذشت، بعد متوجه شدیم که اشتباه بوده و جهت قبله حالا به طرف دیگه بوده. نماز ما چطوری هست؟ ضمناً من پیش نماز بودم، آیا من نسبت به نماز اونها هم گناهی دارم یا نه؟ کفاری وجود داره بپردازیم یا نه؟ چه کار کنیم؟ آیا قضا هست یا نه؟ نه خیر. شما بعد از این که ببین چند چیز لازم هست، میدونید که تعیین جهت قبله از واجبات دیگه، درسته؟ و شرایط صحت نماز اینه که شما روتون به طرف قبله باشه، همچنان که میبایستی وضو داشته باشین، همچنان که میبایستی در مکان پاکی باشین، همچنان که شما باید ستر داشته باشین، ستر عورت داشته باشین. همه اینها از چیه؟ واجبات هست و مکملات نماز هست که اگر یکی از اینها ساقط باشه نمازتون درست نیست. حالا این زمانی است که انسان نتونه، یعنی بتونه کاری بکنه اما نکرده باشه، یعنی مقصر باشه. اما زمانی که تقصیری نداشته باشه، انسان سعی کرده باشه و کوشش کرده باشه، دیگه در این باره گناهی نداره. و اگر موافق باشین این سوال و توضیحاتش رو بذاریم برای برنامه بعد، زیرا که ظاهراً ما وقتمون به پایان رسیده و از اتاق فرمان به هر حال پیام میرسه که وقتتون پایان پیدا کرده و تا زمان بعدی و برای همیشه همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.